مردم اوج قسم میبره، کوچکای دروازه کای بسیار سابقه، خانه کای گلی مزه میته. اینی چند میته؟ 60 روپه 50 روپه. دو بشکره 60 روپه و 50 روپه. بازه شور است شیرین؟ نه شیرین نه شور. یعنی انسان هیچ وقت تکمیل نه نیست. تکمیل خب بالکل نیست، چون دانش هم دریاست. در دریا که هرچه پیش میری هنوز هم کم است. یارا در گرد جمع شد که آبی به خدا ما در کدام دروازه بریم کجا بریم. که بعد دو چیز براتون میمانیم، یک سنت یک قرآن عظیم‌شانه. اگر دمی چنگ زده دیگه هیچ غم ندارین. و اینا طرفداره که در برف باران میخوری دیگه مزه میده. این بیخی دیگه مزه دیگه مزای اصلی است، مزای قدیمی. دی افغانانیستی؟ آه بخیر هستید، زنده باشید. نام بسیار گرمه. جور خواستیم شما. دم میگه که نه خیر همینا حالا را بالا کردید. چی میزنی؟ بودار شیشه میزنم حالا. او برم نگویی که معتادی نخو جمع کرد. تو چطور میگردی؟ تو کجا بودی در اینجا؟ حالا میجه بودم قدرتی خداوند سر نخوردیم. من قد نگفته بودم دیگه، با حکومت را گفتم پخش کن. حکومت اینجا پیاده بالا نشده نمیتونم. تو چطور که قبار بالا میشی؟ یک آدم دیگه تو تا بشکرک بلند میکنه او میبره در خانه مردم. حالا در غریبی باید آدم کوشش کنه. کنه ما خمیمانم پل خمری ای دختر رامه مسا چیستا بیادرش دکارستان ما میریم دیگه. چاپاش از به پیسگی پیسه نبود، نه توته بود که جورش کنه. چاپاش دی بارانا و اینی برفا نرمش کرد چاپاش. 10 نفر خودم یولی مرده، پدرم آمد، بیبی آمد، 3-4 تا همسایه مرده. خداحافظ ما دیر میشه. خداحافظ تا بره که دیر میشه. بره خداحافظ. به نام خداوند یکتا و مهربان، هموطنان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وقت همه شما بخیر باشه. انشالله که خوب و صحتمند باشین و قلبا سپاس میکنم از اینکه گزارش‌های قبلی را تماشا کردین. عزیزای ما که در داخل افغانستان میبینن همیشه گزارش‌های ما را در آریانا نیوز و کسایی که همیشه دیگه باز از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا میبینه در کشورهای مختلف که سالهای سال است که از کشور دور هستن و در کشورهای اروپایی و آسیایی زندگی میکنن. خب به هر صورتش دیگه اونمو مسافر هستن دیگه، همیشه دلکشان پشت کوچه و پس کوچه کابل میتپه و بیقرار دیدنش میباشد. با این گزارش ویژه ما همچنان خوش آمدین. دوستا گفتن کمی تاریخ و روز را در گزارش ها باید یادآوری بکنیم. من همین تاریخ روز را به خاطر ذکر نمی کنم که ما در تلویزیون آریانا نشرات داریم، باز در اونجا نمیشه که همون قسمتش پس کنیم برای رفیقای ما که در آریانا میبینن. یعنی در کل تفاوتش در تلویزیون شاید یک هفتش روز باشه، ولی در یوتیوب نهایت یک روز 2 روز. مثلا اینی گزارشی که من میاله برای شما آماده میکنم 1 روز بعد یا 2 روز بعد میبینید، اونقدر فرق نداره. امروز آسمان کابل هم اول صبح برفباری بود، بعدش هم بارانی شد، حالی هم کم کم باران و برف اما تو قطعی میباره، یک بعد میباره دیگه. ما هم دل ما شد که بیایم کم کم هفته و معلوم میشه. ما دل ما شد که بیایم باز هم به افغانان. در همین قسمت که ما ایستاده هستم ما یک چند وقت پیش گزارش داشتیم از سر سرک که جاده اندرابی از طرف دی افغانان میشه که از طرف آمدیم تا به این قسمت و اینجا گزارش داشتیم برای شما. و مسجد جامع حاجی مرزا جان که شما میبینید در تصویر، این مسجد است که ما تا این قسمت گزارش داشتیم و یک مسجد بسیار مقبول و مفشر هم در همین منطقه است. و امروز که میخوایم بر شما گزارش داشته باشیم مشخصا از نوآباد دی افغانان که اینی کوچه را که شما میبینین اینمی مربوط به نوآباد دی افغانان میشه و سرک که گفتم به طرف قماندانی امنیه و خود جاده اندرابی که میگن سرکش از این طرفه، یکی که جو شیر جاده اندرابی سرک از اون طرف داره. ما از تا این قسمت گزارش داشتیم، اما امروز میخوایم که از اینجا تصویرهای مقبول مثل که در اول گزارش هم بر شما داشتیم از اینجا همچنان داشته باشیم. و دیگه ای که دوستایی که پیام کردن نوآباد افغانان به خاطر که این منطقه که است هر زمانی که بیایی چکر بزنی قدم بزنی اما رسم و رواجای متفاوت از سالهای گذشته مانده در همین محیط و منطقه که مردم اوج قسم میبره، کوچه کای دروازه کای بسیار سابقه، خانه کای گلی مزه میته. اینی چیزا در این منطقه. اینجا هم یک دکانک که همیشه ما تیر میشیم، این دکانک دمیجه است. اما بیایم گوال که تصاویرش یک گپ بزنیم. سلام
چطوری برادر؟ صد خوب است؟ یا نه که جور است؟ آرام باش. اینه یک تا بادیگارد هم داری؟ تو چطور هستی؟ جور باشی. خوب هستی؟ خیر باشی. یا دکاندار است؟ نه همسایه است. خوب همسایه است. والا. بخیر یک کمک پشت سر بیا که اون رفیق دیگه هم کم پیش بیای والله که همین دکانه که میبینیم اینمی ساجق و چوبشکی و بعض چیزایی که اینی که میبینیم هموشتوکی های خود ما یادم آمیه که یک وقت در خانه کم یک دهی و 20 و 5 میدادن عاجل که بیادر متوجه میبودیم که از کجا چی رقم بیادر بکشیم خدا که از بیرو یگان چیز بخره. همین نام مقبول تام بگو. اسم عبدالصبور باشنده نوبات دیوانان. به شک به خدا. چند سال از اینجا زندگی میکنی؟ اینجا 52 سال از من شده ساید. 52 سال. 52 سال بله. شک زیاد وقت تیر کردی در این منطقه؟ دیگه اینجا پدرای ما تولد ما در نوبات دیوانان نوبات شده. دمیجا. بله صاحب. یعنی دیگه همو چی میگن نوجوانی و جوانی و تای نمیسن دیگه میجا. این می منطقه تیر شد صاحب. است بودم همیجا. همیجا تولد بود در این منطقه شده. خیلی ببینی. چه تغییرات آمده در این محیط منطقه؟ این تغییرات خوب است، آرام است شکر. تغییرات چیز نامناسب است. و تو تغییرات خاص نامده؟ نه صاحب نه. از این دکانک چیز جور میشه نمیشه؟ اگه تا میگه بیادر همونجا ماندیم روزه گم میکنیم. از خود تا سه چیز پیدا میشه یا روزه گم میکنیم؟ شکر خدا مهربان میشه صاحب. میشه. توکل به خدا. شما خوب هستین؟ خوب همین گپای ما را گوش میکردی؟ چرا گپای ما را گوش میکردی؟ والا خوب خوشم میاد از بشتم چیزی یاد میگیریم. قربان نه ما در او حد نیستیم که از چیزی یاد بتیم. او گپ نیست. هر میگم هر حرفی که یاد گرفتی بازم بگو کم است. خیلی ببینی یعنی انسان هیچ وقت تکمیل یعنی نیست. تکمیل خب بالکل نیست چون دانشم دریاست. دریا که چقدر پیش میری هنوز هم کم است. قربانت سعی کنین این تا آدمای خاکسار هم پیدا میشه که میگه هر قدر که یاد بگیری ببینی یک چیز را هنوز هم کمه. باز یگان تا میگه اصلا نیست من هستم. نه او اشتباه میکنه. این یک چیز دیگه هم رسید میگه نان گرم. بگی نه نان گرم بخور. نه زیاد چی نکن که برف باران. بیادر بگی بیادرمون بیادر. قربانت والله. جو خستی جانا که جور است ها. نام خدا ایسته که نان کی جب میپازه نان بهترین نان. والله به شک به خدا. این آردش خارجی است داخلی. آردش والا بابا مگه خارجی داخلی کو ما میریم ما دهیم میخریم بیادر. گات میکنین یا تنها؟ نه تناس. آرد تناس آرد سفید است. خب این داغ بازی یک روز کسر شده شو یخ خو نمیکنه چی تو بیمزه خو نمیشه؟ نه بیمزه نمیشه نود مزهش خوبتر هم میشه خوبم خوردن میشه. و اینا طرفدار که در برف باران میخوری دیگه مزه میگیره. بیخی دیگه مزه دیگه مزای اصلی است مزای قدیمی. دی افغانانیستی؟ بله. دی افغانانی میگن چی میگن؟ آقا دی افغانان هستیم بیادر. دی افغانانیستی یگان تو را دی افغانانیستیم. اون آقا صاحبم سعی که سایل دارم آقا صاحب خو. او خو باشه قضیه از او یک چیز دیگه که اینمی نان گرم در این وقت زیاد مزه میته. ما یک چیز دیگه رو میخواستم پرسان بکنم امو یادم رفت. در این منطقه چند سال از زندگی؟ در این منطقه از بابا کلان هستیم بیادر. یعنی میگی سفید شدیم از این منطقه هستیم. بابا کلان ما پیر شد. و رفتم پیش کارش اینه ما زنده هستیم تا حالا چقدر که نوبت ما میرسه او رو با خدا مونده. حالا خیلی تغییرات آمده ای کوچا سمت از اون وقتای خاموش هستیم. از وقتای خاموش هستیم. قربانت چی پخته کردی چا؟ بیادر چاش دیگه هر چی که اشتیا داری در خانه ما پیدا میشه بیادر. همین هر چی که باشه. نه چی پخته کردی؟ این میال فعلا بیادر گل برای یک شوروا پخته کردیم. شوروا پخته کردیم میمان هم دارم. یعنی نان گرم هم میبرم بیادر گل کدن موجه شوروا است. یگان چیز دیگه هم هست که بیادر گل اشتیا داشته باشی. یگان چیز دیگه چیه؟ قروتی بیادر. این نیست ایه. قروتی بیادر. کدو گوش نابلد هستیم باز آموخته میشیم یک روز که بخوریم باز دیگه روز از کجا کنیم. هر قایتی که می بیادر گل ما با می خدمتتون هستیم. قربان شم. صرف تشکر از نان تشکر. بگی بیادر نان خوش. بگی نان از دیگه است مثلا سلام میکنم. سلام. خوب گپ آمدی در این منطقه دیوانان فکر کو که از این منطقه است جز نمی خانواده است جز بیادر گل که هر خانه مردم که تصویرتو میبینن خانواده ما هستی بیادر. قربانشم با عزت باشی. بیادر که خندمون نان نمیگیره. خیره. جا بگی برش که باز یک تو دگ میتونم سیر از چای خورده پیش. اصلا دعوا نکنه بیادر. بیشتر گفتی کل اینجا آمدی راستی هم که اینجا کلش پالوان کلش کاکا کلش خرابات است. بیادر گل خو گفتم این منطقه ما کس دیگه دور از آزارا یگان نفر که نو آمده و نمیفهمه.
و نمیفهمن که چه قسم یه شیشت خیسه، چه قسم نامش دیگه جای ببینی که بعد از کجاست دیوانان خبر نداره که داخل دیوانان کی زندگی میکنه، چه رقم کاکا چه داره. قسم آدم‌هاست، چه قسم بدرگار جوانا، چه قسم بدرگار میمونوازاست. اینا حالا مک شما رو دیدم به خدا دورش بردم خوشحالم شدم. کدمه که برین بیخی دیگه میمونی ما چند میسازی. قربانک چم برو دیگه که میمانم داری. ما زایمن نمیشه. اینم قصه است که قصه کرد. با عزت باشی. خدمت با ما باشه. خدا نگهدار. کاکایم خداحافظ. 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 بازار گل ماجور است بخیر است. جور سعدمند بخیر است زنده باشی. نام بسیار گرم جور خواستیم شما دم میگه که نه خیره امینا حالا را بالا کردید اون بیادر دیگه قضا تو گرفتی جور خواستیم شما جانک بخیر است شو اول امینا نقد کنم من لالایم قصه کردم میریم بیا خیرتیس کجا بودی حالا بودیم هم اینجا با خدا بسیار مشکلات زیاد داریم در منطقه حالا نه گو بده نه چی مشکلات داره یک مشکل هست یک مشکل که بے برقی سالت بے برق هستیم که پرسون نکنیم یک شو امیدی بخی برق برقش کمه که ما از اینمی زانوهای ما در دل ما گفته هم مردم از خنک این رقم خدا جمع میکنیم بار خنک کل جای ببریم امسال بیشترین بسیار سخت زمستان است هر سال خوب بود سال در ماه در 14 یا 15 برف است کسی سگ قار غضب خدا زیه فهمیدی یا خیر دو مشکل است فهمیدی یکی او نیست یکی برق نیست بشکات از دست ما دکو بالا میکنه فهمیدی تکت تکم خانه شما در پایین است یا در بالا در بالاست در بالاست آه چه رقم میبری تو در دست در بشکا میبریم او شیرین خیت نداریم غیر او شور والا او میار که میدیم و بی خرام میشه خیر حالی مردم او از کجا میبره مردم اونجا یک ذخیره است تا والا رو خدا خیر یک ذخیره از 4 زده فهمون از اون برده رئیس دیگه او شیرین با قطعا نداریم بیا کلمه بخشو یک عکس اجازه بگیرین بیادر چی میگه تو حضرت برای خدا بگی افتخار میبخشی که ما عکس بگیری قربانم چم باشی طرف بگی مزرا خدا کپ نگیرم قدم بلند بخیر باشی قربان چم برو بخیر بری خدا نگهدار کاکان جور هستی مادم پالیت قصه کردم میایم یک دقیقه فقط نه روید نمیای فقط دو تشویش نکن اما پرسان میکنم که یا کجا میبری این دکو حالا ما دعواری یگان و خونای باشه گله میکنیم حالا خودت در پشت میبری دو دانه گرنگ نیست والا گرنگ است چند ای سیر میای این در خانه خودت میبری یا بر دیگه کس بعد کس بگم تا میبرم بر یگان تا میبری چند متر 60 روپه 50 روپه دو بشکر 60 روپه و 50 روپه بازه شور از شیرین نه شیرین نه شور خوبه ده شقم نه شیرین نه شیرین این رقم نان پیدا کردن بسیار سخت تو کنیم ده یعنی کار از کار دیگه نمیشه بکنی بسیار ثقیل نیست ها بسیار ثقیل نیست ثقیل دیگه چطور کنیم دیگه این کار دیگه چی کنیم مگم استاد نشو که این میال مرا یک رقم چی کردی دو دانه بشکر آخه بسیار ها برو بخیر بری کار خدمت نیست تلویزیون امشب دیدیم تا این کجا بودیم برو بخیر باشی خدا نگهدار آی والا ماری یک رقم چرت برد والله آفرینی ما این است که تی جوانای کاکر ده اینجا بیا نه در پالیم بیا که من کتان گپ بزنم بچهای ده افغانان باز نگویه که ما گپ نزد نه جانک جور است بخیر هستی شکر که آمدی نامک چیست نامک نورالله جان از ولایت بغلان ارسوالی دوشی ارسوالی دوشی خب عمل چیز میز داری نداری عمل دارم حالا چی میزنی بودر شیشه میزنم حالا او نگویی که معتادی نخو جمع کرد تو چطور میگردی تو کجا بودی در اینجا حالا میجه بودم قدرتی خداوند سر نخوردیم قدرتی خداوند کاش قدرت خداوند نوره که تو میشد که تو از اینجا میرفتی تداوی میشیدی والا اونجا واسه خراب نان نمیده مگه دکتری نمیکنه یا کمپال هم 10 نفر بالای خود میکنم همین بعد تو کی گفت از اونجا یک گریخته آمد بچه‌ها گفت والا نه اشتباه کرده اینا من رفتم در کمپ فنکس رفتم نان میتن سمسایی نان میته کاسه کاشان پاک است سر وقتشان میرسه امام دارن یک امام مشخص دارن اونجا امام میکنن اونجا تداوی میکنن مشاورین روانی از برشان درس میتن من خودم رفتم دیدم این سر گپ ما اعتبار داری ها این خیلی چرا این گپ میزنی عالمیال یک کس بر تو میگه که یک چیز را کس آمد برد تو پشت از او میدوی یا اینجا را سعی میکنی ما اینجا سعی میکنم این خیلی دیگه اینجا را سعی میکنی پشت از او خود نمیدوی خیلی چرا په گپ مردم کردی والا تو گفت قبول کردم گپش گفتم البته راست میگم کی گریخته آمد چند سال است میزنی خدا یک 22 سال است فایده شدیدی نه فایده کجا خوب میفهمیم فامیل دار است ها ازدواج کردی
ها چند تا اولاد داری؟ 3 تا بچه دارم. 3 تا بچه داری. این بچه اکای در پاریس باشی و تعلیم و تربیتشان برسه چقدر خوبه؟ بسیار والا. حالا میری که ما ببریم تمیال کم کنه. حالا که نمیرم کمی کارهای بند اینجا. کدام کارایت بند است؟ این برابر بعد بالای ما مثلا. نه من میگم اون بچه را میگم که تو را بگیرم ما میبریم تمیاله. نه حالا نمیرم. نه چرا نمیری؟ حالا به خاطر کار بند خانم خبر نداره. کار خدمت است به من. خیلی ممنون. برو بخیر. تشکر بخیر. میگم بیا بریم میگم حالا نمیرم کار دارم. خب اینجا این بچه ها آمدن چی شدن؟ بیا تو بادار نه؟ جورستی چرا؟ اینم به نمایندگی از منطقه تان اینم تو با جرأت گپ بزن که کل رفیقا قربان نام چی است؟ نامم شاقا. شاقا جان گل. چی کار بار؟ اینجا دکان دارم. دکان داری؟ چقدر کار خوب میکنی دکان داری ساعت تام تیر است. حالا چی کنیم دیگه مجبوری است. نه ما خو از مجبوری یا بی مجبوری خودم کار میکنم مصرف. حالا کار از دیگه چطور کنیم مجبور هستیم کار کنیم. خوش آرام باشی. بخیر باشی. تشکر. اقا پیشانی تو ترش گرفتی که مجبور شده. همه تو قهوه. نه تو خنده که دقیقا کاما ببایم. بسیار تشکر. بخیر باشید. خب تشکر از شما. آقا صاحبم رسیده. بیایم که کم پیشتر برسیم بریم. همین آقا صاحب عزیزم زنگ زده بودیم رسیده. آقا صاحب مهربانی بیا کی طرف گوشه است همیسو بریم بخیر. کار نداشته باشی آقا صاحب. باش گیرام خیر. آقا صاحب عزیز السلام علیکم. چی حال داری؟ خیرتی و رحمت الله و برکاته. بخیر هستی؟ چی حال داری؟ بیا که بیخی از اینجا یک رقم بگیریم که جای تنگ است جای خرد است اینه دای پایین. سلام علیکم خوب هستین؟ بیا آقا صاحب بیا که اینه دای اینجا گپ بزنیم آقا صاحب مزاحمت نشیم. دیگه قربان چه جان چی حال داری؟ صحت شما خوب است؟ خیرتی است؟ خانه خیرتی است. فامیل دوستا خویشا والا میگذره قربان سر چم شکر میگذره دیگه. از امروز تا قیامت شکر بگیم بسیار کم از برزی که بنده پروردگار هستیم. خدا ما را هدایت نصیب کنه که بندگی کده بتانیم و امت حبیب خدا هستیم صلی الله علیه و ما امتی کده بتانیم. اما اسلام در گپ چیز جور نمیشه. برزی خود مبارک گفته بود که نفتی پایین وادی آخر که میشه امت ما یک سنت ما بجای کنه ثواب 100 شهید میگیره. روا داری برادری چیزی که به خود میپسندی به دیگران دیگه ما مشکل نداریم در کل جهان. بیشک بخیر باشی. آقا صاحب گفتم نام مکمل آقا صاحب سید جان آقاست. چندین بار در افغانان که بیایم دیگه این خبر میشه. این خبر میشه ما هم یک زنگ زده بودیم ولی گفت بری ببینم اگه وقت داشتم میایم. خوشبختانه که آمد. پیشتر هم در روز یک نظر دیدم گفتیم مال سر ما قار نشده باشه اینا خوشبختانه که آمد. جان خان ما شما که اضافه نیستم که شما تر با مشکلات مردم در گوش مسئولین میرسانین. یعنی می خانه تان آباد که میگه عبادت به جز خدمت خلق نیست به تسبیح و ریش و پکول چپن و لنگی و دلق نیست. اول ما شعارم از تکراریان میشه یک سلام کامل حفیظ جان قند 30 درجه دامال آدم نیکی نوشته میشه. من مجبور هستم که بگویم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته 30 درجه. اینال آقای قند فامیلات تفلکای خود یاد بتن. در مدرسه باید تسی تبلیغ شوه. آقای قند در مکتبات تبلیغ شوه. دیگه نال آقای قند ما دیگه هیچ کدام مشکل نداریم. اما دوستای خدا میگه ما از قرآن مغز را برداشتیم پوست را بر دیگران بگذاشتیم. زمانی که بهترین عالم مبارک جامه بدل میکرد اصحابای کرام یارا در گرد جمع شد که یا بی به خدا حال ما در کدام دروازه بریم کجا بریم. بعد دو چیز براتون میمانیم یک سنت میگه قرآن عظیم شانه اگر دمی چنگ زده دیگه هیچ غم ندارین. اگر نمیره علاقه دی باز خدا و قرآن هم الهیتان میکنه گرد به گرد دستتان در روز در امریکا در بدر هستین در بدر خاک بسر. قربان آقا صاحب همی هر جایی که میرم دمی شب و روز خود تا جای واقعیت هم است بیکاری و بیپیسگی و بیروزگاری زیاد شده هر کس میناله. بیاد دمی قضیه خودت چی گفتنی داری؟ ولی آقای قند تر است پدرها میگفت که ابر از قبله خیزد سخت طوفان می شود شاگر عادل نباشد ملک ویران می شود. ما همین دعایم دمی ختمای نبیس که هیچ فامیل هیچ داره هیچ مملکت خدا بی سر بی سرپوش نسازه. دیگه نال آقای قند کلش مربوط خود ماست. کلش مربوط خود ماست. امی وزیر اکبرخان مولوی صاحب از نیازی رنی چرا از پیش ما رفت و از خود برآمد. ما خود شاگردای از وانا میرسم من یک بی سواد هستم اما اونا فیلسوف هم بود پروفسور هم بود از خود برآمد. پاکستان هم ملامت کرد امریکا را ملامت کرد دیگر روز دبوتش ماندن پراندنش.
اینال آقای قند ما ز بیگانگان هرگز ننالیم، با ما هر چی کرد آن آشنا کرد. وطن ما را ما سابق هم گفتیم که می تنظیم بازی و نمو فیلسوفا و نمو پروفیسور آقای قند خراب کرد. ز بیگانگان هرگز ننالیم، با ما هر چی کرد آن آشنا کرد. دیگه نالی برادرها را که خدا داده، برادرای طالب ما را، جوانای ما را در آغوش خود بگیره، یک تعداد خائن بود رفت. اینال مسئول هستن. 34 ولایت ما روشن فکرات جوانا داریم، یار در آغوش خود بگیره. نه پاکستان که ما دشمنی کده میتونه، نه مو با وکلانش که انگلیس است. بسیار تشکر آقا صاحب، بسیار تشکر. بیا از امی دی افغانان بگو. امی دی افغانان ما هم شنیدیم که نوابال دی افغانان. اینه میره چرا دی افغانان میگن؟ اما بیایم که میشه یک چند تصویر ببینن، ما هم بریم پیشتر. خوب است، به خاطر که اینجا دقیقه است که آقا صاحب هستیم، آقا صاحب دگال پیدا کردیم، منتها اینجا راه بند میشه. شما یک چند تصویر ببینین. آقا صاحب کت ما است، میریم دیگه دمی دی نوابال دی افغانان ببینیم که چه چیزای دیگه است از سابق. یگان دیوارای سابقه هم ببینید بعض جایش ساختن. آقا صاحب که ما هست، آقا صاحب اینمی قسمت اینجا مربوط نواباد دی افغانان میشه؟ بله یا نواباد دی افغانان. زمانی که شما پیشتر رفیق جان قند گفتی که دی افغانان، این دی افغانان خیلی ببینی اول سرم سوال ما بیایم ما گفتم چرا دی افغانان میگن نه؟ این سایه که ما اونجا مربوط ما مردم است به نام سراسیاب دی افغانان یاد میشد. یا آقا جان یک قلا بود، یک دی بود به اصطلاح. زمانی که نمی شهر کونه بود دیگه در کل می کابل ما تنها شهر کونه بود که تا دروازه لوری بود، هیچونش هم تا پل آرتن بود. باز مسئله دی افغانان که ما گفتم بود که وزیر صاحب داخلی ظاهرخان نوروز خان نام داشت، سپرسالار اسلام زلمی خان نام داشت، شاه عبدالعزیز که یگانه تجار افغانستان ما بود. باز اینها آمدن، هرچند که ظاهرخان اینجا چون از ارگ بالا بود اینجا کسی اجازه نمیداد. باز نیمی ارگ نشینا هم اینجا باز آمدن خانه آباد کردن. بازی 4 دروازه بود داشت دی افغانان ما. باز 8 بجا که میشد باز دروازه قایم میشد. یعنی که اینجا دیگه بزرگا زندگی صاحب 8 بجا که میشد دروازه باز میشد، چون تنها همین جوی شیر ما نمی آب کفایتشان میکرد، غیر از اینکه سر مخزن باز جور شد. آب پخمان اینجا آوردن، باز نمی آب نمی کابل بیخی دیگه مکمل وصل بود. آقا صاحب این اسمی خانه چقدر وقت میشه؟ یعنی شاید بسیار زیاد شود، شاید سابقه ترین خانه در اینجا باشه. این خانه دیگه امکان داره که از عمر ما خب پیش 100 سال پیش. 100 سال؟ آن از ما که 170 سال شود دیگه اینجا. این دقیقاً دیگه از اون بزرگا اینجا مونده. صاحب اینجا بسیار مردمایی بود که هر کدامش دگروال جنرال تا وزیر دفاع یک کسی بود، اسمش فراموش کردیم، از زمین نوابات ما بود. خب بیا خیر آقا صاحب، اینجا این مردم هم به چقدر مشکل مواجه است، مشکلات زیاد بخصوص همین او بالا کردن. بلای هم اعتراض مشکل ها کدام کس شریک ساختن حل کردن، همین نل چرا او ندارن این مردم؟ وانا پیشتر برات گفتم رفیق جان قند که از بالا کل گپ سر زمین است که سابق نمی یک مخزن بود تنها کابل ما. حالا نام خدا 34 در ولایت دی کابل آمده. این حال پاچایی وطن هم بسیار مشکل است رفیق جان قند. پاچایی بسیار مشکل است. این حال تنها مثال می غنی گفته بوده از شاتوت تا مکرویان کابل، شاتوت خدیدین یک توت نه شاتوت که از ریشخور بالاست که بالاخره کوم یک طرفش میدان شهر میری، یک طرفش لوگر میری. اونجا به نام شاتوت توش نام داره که از تنگی سیدا بالاسو. اون از اونجا گفت مکرویان چند بند او گفته که او ما باید تیر نشه. اینال خود غنی منداخت این وزیر را به برق
چی وظیفه داشت، مثال شاروالی بود چی وظیفه داشت، صحیح است. امی وکیلا چی وظیفه داشت، نایب چی وظیفه داشت. امیر وکیلای منطقه میتونست حفیظ جان قن بعد از نماز جمعه دا 20 تا جوانا را میگیره میگه بیادر جان بین میجا او دریا را بند کنیم، هم به زمینتان کار میه، هم صاحب او میشه چایتان. این حاله آقای قن کسی دیگه قصه نیست. بسیار مشکل است. آقا صاحب یک چیز جالب دیدم، گفتی از این خانه 100 سال 1.5 سال میشه نه؟ این دروازه را که من میبینم دروازه قدیمی حفیظ جان. این دروازه چه خرترک بود از اولی؟ چطور همین زمین بلند شده نه، از بالا گل آمده و کوه هر چیز آمده. بیشتر که نظر به آب گفته نه، تنها با برق نمی سربی و چیز نقلو ما را کامل بسیار کافی بوده. این کوچه اول خامه بود بازی که پر کردن ایره و او خاطر ایره خم شده. بله. بلند شده. بله بله. باز در ازش ماندال کس دیگه زندگی میکنه. چطوری؟ بله سه. مگم یعنی قدر 100 1.5 سال هم شده از خانه ولی بازم زندگی میکنن دیگه. زندگی میکنن ترس نیست که چپه نشه یا از زلزله. مردم که بدن پیسه دار شدن که من کار باز رفتن مثال شارنو کارت پروان بازی رو یا کرا دادن یا فروختن. یک خودت هست. والا خودم هم خانه یک بغلا موندم. نرفتی اون طرفا خودت. والا ایترز نه کجا بریم حفیظ جان قانی مادر وکیل ها کنیم سوا مادر پرسان میکنه که از من چی میوه استفاده کردی حالا مرا گیری بیگانه مونده ده. دو تا چیز با عالم گرانی تر است، یکیش مایهر و دیگهش مادر است. ما در مستاری شهر گفته بودیم که شمکج آخر بسوزد پرده فانوس را، مرد بی غیرت چی داند قیمت مادر و وطن ملت ناموس را. بود می کنفرانس هر که مرا بردن اونجا تقریبا یک از 2000 قماندانا بود. بازوش صدا کردم که برابر بازوان صفشکن را نگهداری کنین از بی غیرتان وطن را. خدا ما را غیرت نصیب کنه، ایمان کامل نصیب کنه که وطن خود ما جور کنیم. حالی جوانان کلیش بیکاره. چرا بیکار است؟ برای که من پیشتر برای گفتم عبر از قبله خیزد سخت طوفان می شود، شاه اگر عادل نباشد ملک ویران می شود. این حال خدا دولت ما را صله رحم نصیب کنه که جوانای ما را ملت داغوش خود بگیره که کل کار ما شود جور. کل ما جور میشه با توکل خدا. در اینجا خانه های شخصیت های سابق، یکی خانه دکتر صاحب نجیب الله بود که ما رفته بودیم، یکی خانه شاه امان الله خان بود که بله صاحب. دیگه از کیست اینجا؟ دیگه در نوآباد از کسی نیست. در نوآباد لب سرک بوده که مثال اسمایشان فراموش کردیم، حتی بچه‌هایشان هم که بود عادل شاه تجار بود مثال با شیکاکای بچه‌هایش نیست، حتی وزیر دفاع نامش یادم رفته در نیم منطقه میشست. چقدر آبادی شده آقا صاحب دیگه؟ آبادی زیاد شده. اونجا دفعه که صحبت کردیم تنها سر مخزن نمی یک اتاق همی آبرسانی بود که دیگه هیچ خانه وجود نداشت. از این منطقه سراسچاب دی افغانان هم سوکرش زمین بود. کارت زمین بود آقای قند. باز بعدن خانه شد. بعدن خانه شد یک باغچه ولایت بود خلاص. بسیار تشکر. خیلی بینی آقا صاحب. فکر میکنم کفایت میکنه دیگه. آقا جان قند. جور هستی؟ بخیر هستی؟ نه که جور؟ بخیر باشی. الله اکبر هیچ مشکل نیست. متوجه نیستم. الله اکبر چرا میگی دیگه؟ متوجه نبودم بسیار میبخشی. الله اکبر الله بزرگ است بسیار. شک آلو خو صحیح است خدایی کار دیگه. خیر یعنی در زبان ما دائم باید. به شک الله اکبر چرا نه گپ نیک است. بسیار تشکر. فرصت ما تمام است. خب یک چند تصویر از این کوچه از اون بالا ببینید، بعد از او هم باز با شما هست. چی میکنی لالا خودت؟ جور هستی؟ و خیر هستی؟ اقدر باره کجا میبری کتت؟ غریبی است دیگه. غریبی است. خود چی ساله دی؟ این پیپ شبلق چیز است. شکت والا قهرمان هستی. خاطر از همون ما ایران میمونم که من اینجا پیاده بالا نشده نمیتونم. تو چطور که قبار بالا میشی؟ یک آدم دیگه تو تابشکرک بلند میکنه او میبره در خانه مردم. والا در غریبی باید آدم کوشش کنه، حق حلال نان پیدا کنه. به شکل
والله این گپت بسیار گپ نیک است. باید پیدا کنیم. اولادارم است. ها خانه تان کجاست؟ دولت کارت نو. از کارت نو ده اینجا می. سینمای پامیر میرم بعد از اونجا باز میام خانه. تو پیاده پیاده یک قول او شکار بودم امیال. از اونجا نه اینجا اومدم اینا اینجا بریم سینمای پامیر. باز اونجا پس کارت نو میرم. این زندگی خانه کرایی است. نه خانه باز از خود است. خبر شکر. دیا اینای کونه را میگیری چی میتی باز برش؟ باز داریم پاپر میتیم خسته و ساجق چیزا میتیم. خدا کمت نکنه. خیر ببینیم. با عزت سربلند باشی. تشکر از مصاحبتان. با عزت باشی. خدا نگهدار. بخیر باشی. خب بیاین خیر است. بچه‌ها ما قشوخ از دیدی تو شما بیاین این طرف بیاین که تصویر بیاین که باز میگی تصویرای ما را نگرفتی باز گلم میکنی. این بچه را رابطه کل تانیس بیاین. بیا آقا صاحب خودت هم بیا. خب اینجا یک خانه چپه شده. این خانه از کی است چطور چپه شده؟ تو بیا نه حالا خوب بیادر که ما صاحب خانه را کار داریم. بیادر بان که نوش جان نه چیزی که زیاد از اینجا نان گرم هر کس میاره میبره. جور هستی؟ کار بخیر. یک کمکی طرف بیا. نه تو نام چی است؟ بای ماما. خب اول خیره بو که بخیر تیر شد. بخیر تیر شد کس اوگار نشد دیگه نمی چپا شد. چند بجه چپا شد؟ شب بود روز بود؟ نه 8 بجه بود چپا شد. 8 بجه روز؟ چرا چپا شد؟ چپا شد از به پیسگی پیسه نبود اینه توتا بود که جورش کنیم. چپا شدی بارانا و اینی برفا نرمش کرد چپا شد. این نوآباد دی افغانان دیگه اینم قسم خانه زیاد از دیگه شاید زیاد هم چپا شده باشه. همین رقمه؟ همین رقم کلی خانه کونه است یگان تا که پیسه دارن تا آباد میکنن دیگه که ما را وری ندارن تا حالا خانه شما چند سال میشد؟ از این خانه 120 سال شد. 120 سال. چند پشت کونه کده باشه؟ حالا تا فعلا نه که ما اینجا میشینیم یک 10 نفر خودم یولی مرده پدر ما و بیبی ما 3-4 تا همسایه‌ام مرده. خدا مغفرتشان کنه. دیگه یعنی وا دیگه اینجا زندگی کردن. تو پیر شدن پای افتیدن. ای چند منزله بودی خانه؟ خانه 4 منزل می آمد. 4 منزل. چند بسوه؟ بسوهش خانه نفهم یک باید خانه تا نبفهمیم مده خانه زندگی کنیم بسوه رو متر بر درازیش می آمده. حالا با من جالب بود که 4 منزل چطور خامه بلند شده بود سوال ده ایجاد. یک توتش مانده. یک توتش مانده. اون توتش هست داریم در تصویر اونم توته را که میبینه معلوم میشه. باش سر ما نکیره نه. اونم یک توته کش مانده. دم یک توته زندگی میکنه. دیگه نمیدگه این کالا مالام زیر خاک شد دیگه مال رفتیم کل چیزی اون سکوت مانده. خب بیا خیر کالا مالا دیگه از بین رفت کلش. یک کاری که گاه یک بیارن غم ما را بخورن جور کنه میره یک جای. خدا غم کل ما را بخوره. چرا نه اینم رفیقایی که میبینه گزارش ما رو در افغانستان هستن اینم میجه در نوآباد دی افغانان خانه اینم لالا این چپا شد اگر کدام کمک از استان میشه میجه بیاین بکنین صحیح است؟ خیر ببینید زنده باش. قبول است؟ اینم از ما اینم قمی شد که گفتم. خدا خیرت بده. بسیار تشکر بخیر باشی خوب شد که بخیر گذشت. بریم یک چای بخوریم. والا نه. قربانت. بسیار تشکر بخیر باشی. اینی موضوعات است که جور هستین شما. بخیر است؟ بخیر باش. سلامت. از کجا آمدید؟ ما از لوگر. از لوگر چی میکنید؟ خانه دوستاست. میمان آمدید؟ بله. خیلی چرب هستی؟ بله. چاش تا از چی میکنین اینجا چای به خانه؟ هم برکتی. قربانت شم. بله. لوگر خیرتی بود؟ خیر خیرت. ماس و قیماق و مسد نه چی سوغاتی آوردی برش؟ والا سرا آوردن. چی میگن؟ گفتی اگر در اطرافا سابق میگفتن پیشرو یعنی یک نفر می بود که فامیل یک روز آمدی چهارراسی هم دیدم بازار اونجا در چهارراسی خیمه هم خواه آمده مقصد آمدی خوش آرام باشید شکر که جور هستیم بخیر باشید قربان یک موضوع دیگر را بگویم تشکر از رفیقای ما که اینجا کت ما بودن بیاین که بریم آقا صاحب آقا صاحب اینم یک مشکل که در این نوآباد دی افغانان است یک چند دفعه دیگه هم فکر میکنم رشاد ما کتم رفیقا گپ زدیم به خاطر اینم بعضی کسایی که اینجا زندگی میکنن خانه از سابق است اینم بسیار خطرناک است آقا صاحب که بخصوص این وقت سال که مثلا بارندگی است برف باران میباره خانه‌ای که دیگه عمرشان رفته دیگه چیزی نمانده اونا باز یک کمک که دکه خورد مکمل من چند 3-4 منزل مثل 4 منزله زیر میشینه جان مردم هم در خطر است. ولی حافظ جان قد یک خانه است که طبق نقشه چاروالی جور بشه اونا خود دوام داره. یک خانه است که خودسرانه جور بشه نظر به توانش گنجایش جیبش اونا بده خامه جور کرده دیگه
باز مقامات خونه نداره. مقصد خطرناک است. خطرناک است بله. صد تشکر بخیر باشید. اینال خدا دولت ما را خدا مقامات بده، ملت در آغوش خود بگیره، کنار برشان بخیر زمینه بسیار یک قابل جدید نیست. اون موجه بر ازیا بخیر خانه جور میشه، بلاک جور میشه، قریب به توکل خدا که یک ذره امنیت جور شوه. برای کل ازیا وجه پلان گرفته شده است. باش که دخترک ازش گپ بزن. چطور هستی؟ شکر خوب. نام خدا دختر با جرأت و با غیرت. نام خدا. نام تو چیست؟ علیه. نام از چیست؟ سارا. بیبی سارا. بیبی سارا. شما خانه‌تان نمیجاست؟ نیو طرف است. بالاست. نیزید بالا نیزید. کم است. عالم تا اینجا که آوردی از اونجا سخت است آوردنش. او در خانه چیز ندارین؟ کدام نل کدام بمبا چیزی نیست؟ نل داشتیم قید شده. قید کردیم نل. قید کردن نل. بیشتر اشپلاک میکنه تو میکنی؟ اشپلاک یاد داری؟ یک دختره که مام است او هر چی که میکنه اشپلاک کنه نمیتونه. خب عادیه عالیه آوردن سر شماست. بیادرکایتان کجاست؟ کار میکنه. ما میمانم پل خمری ای دختر همیسته چیسته بیادرش در کار استن. ما میریم دیگه. میبینی که دخترای اطراف افغانستان چقدر روز دیده هستن. اگر در کابل باشه که ما اینجا میگم بخی برو یک چیز بیار میگه نیست حوصله نمانده. ولی یا که در اون طرفا زندگی کردن چقدر نام خدا پرشیما و پرقوت هستن. اما تو نیست. چطور دخترای کابل کار میکنه؟ اینجا که در میمانی آمده دیدی؟ خوب هستن. کار میکنن. خوب کار میکنن. تنبل نیستن؟ نه. شما زیاد کاریگر هستی؟ پنشیر هستیم کل ما. نام خدا از هر جایی که باشی از افغانستان هستی. میگه اونو خورخنده کت میگه تو خوبش پلاک میکنی؟ کی میگه؟ اونو خورخنده کت یاد داری؟ کلیدر زیاد گرفتم. تو بگو یک تا. تو بگو یک تاش پلاک. من قد نگفته بودم دیگه بکن. من تو را گفتم پخش کن. تو هم یک دانش پلاک. خوار مر چیکت یاد نگرفته. تو اینا یک دانش پلاک. یزی هم کده بلند بود. خب تشکر آفرین و جرأت. با درسکایتان نمیخونین؟ آلی جان نمیخوانم نمیریم. آفرین. مقصد درس بخونین. تو هم بخوانی خب؟ من میخوانم. آفرین. نام خدا. خودت هم بخوانی صحیح؟ ما را نمیمانند مکتب. ماجد میرم مکتب. خیر است. ما بگو که چرا نمیمانند؟ میگن نرو. نه مکتب که شروع که برای شما هست و صنف 7 است. بلند بالاتر از صنف 7 نیست. خب ان شاء الله که کلی گپا خوب شود در وطن ما. صحیح است؟ برین بخیر برین. امی یک کار کنین که دیگه دم خانه بگوین که شما را نمونن. اون بیادرکایت بیا کلان بیا و ببرک باز شما خدا نخواسته نفتین. صحیح است؟ کلان ایرانه. ایران است؟ دو تا ایران نیست. یکیش کار میکنه که دیگهش. بازی دیگه ما چیزی گفتن ندارم. خداحافظ من دیر میشه. خداحافظ تا بره که دیر میشه. بره خداحافظ. خب آقا صاحب بیا که خداحافظی کنیم فرصت ما تمام است. بسیار تشکر آقا صاحب از اینکه کتاب بودید. تشکر نیست جان. بسیار تشکر. یعنی بیا شما تشکر میکنیم که آخر یک مصرع اگر دارید آخر مشکلات این برادرها را مقام میرسونید گوش برادرای دولت شدن دیگه. خدا جان اونا را صلی رحم نصیب کنه که ملت در آغوش خود بگیرن. کار به علی سپرده شود وطن ما جور میشه. گلزار یک دم مصرع کوتاه به خاطر همین روزگار بگو. والا دیگه روزگار خود میفهمی که روزگار آینه را محتاج خاکستر کند. از برای زر مسلمان خدمت کافر کند. پروردگار عالم ما خدایم دعا میکنیم کار به علی سپرده شود که مدنا را بکشیم بخیر خارج احتیاج ما باشه. یک دعا بکن. دعا کنی بالا کنی دستایتان. مشکلات این منطقه رم کلش در مجموع هم باز کلش در مجموع. اول دعا کنی کسایی که خدمت کرده در وطن از وکیل منطقه تا مقام بالا که خدمتگار بده خدا ببخشیشان. کسایی که خائنین بده خیانت کرده غم خود خورده خدا عالم اگه هست فعلا هم از خدا هدایت نصیبشان کنه. و اسلام واقعی سر تا سر جان قلب زبان شکی زده به قرآن محبت قرآن اتفاق قرآن خدای عمل قرآن ما را نصیب کنی. پروردگار بی‌نیاز در خانه و شفاخانه مریض از خدای به شفاعت حبیبت شفا بدی. کسایی که در زندانا به ناحق بندیست خدای خلاصش کنی. مسافر مهاجر ما را با آبرو با عزت در خانه و جایش بری. و وکیل صاحبای ما هم که فعلا هست خدا جان یارم
هدایت نصیب کنی که غم ملت بخورن. اگر نایه از شارواله است برازی که میگه عبادت به جز خدمت خلق نیست، به تسبیح و ریش و پکول چپن و لنگی و دلق نیست. بهترین عبادت خدمت خلق است که ما یکی دیگه خود در آغوش خود بگیریم. ما که در خدمت اشتراک میکنیم، عالما میگه خدایا رحم کنی. خدا چه رنگ رحم کنه؟ کامپیوتر دادید، چشم دادید، جان جور دادید. خداوند میگه شما یک سر دیگر رحم کنیم، ما سرتان رحم میکنیم. خود رحمان رحیم است دیگه. نمی که میگیم یا کنه بده و یا کنه استعینیم، می ما را کفایت میکنه. خدایا خاص تو را پرستش میکنیم، خاص از تو کمک یاری میخوایم دیگه. پروردگار عالم صلی رحم کل ما را نصیب کنه که خدمت کنیم، وطن خود ما جور کنیم، احتیاج به بیگانه نباشیم. خیر باشه. بسیار تشکر. تشکر از